خانم ها آقایان، عصر سه‌شنبه شما به شادکامی، نیکبختی و تندرستی نخستین بخش خبرهای امروز ماست. از من و تو، من علی حمیدانی هستم. بخش فارسی خبرگزاری دولتی جمهوری خلق چین گزارش کرده مسعود پزشکیان با شی جی پینگ رئیس جمهوری این کشور دیدار کرده. به گزارش این خبرگزاری، پزشکیان بعد از شرکت در نشست سازمان همکاری شانگهای برای شرکت در جشن 80مین سالگرد پیروزی چین بر ژاپن موسوم به روز پیروزی به پکن رفته. 80 سال پیش این پیروزی مقدمه شد برای اینکه چند سال بعد با حمایت شوروی کمونیست حزب کمونیست چین قدرت را به دست بگیرد و جمهوری خلق چین شکل بگیرد. شی جی پینگ در دیدار با مسعود پزشکیان که او را به زبان اداری چین رفیق پزشکیان خوانده، گفته که چین مایل به تقویت همکاری در زمینه‌های تجارت، سرمایه‌گذاری، انرژی پاک و توسعه ارتباطات است. رئیس جمهوری اسلامی هم در پاسخ گفته جمهوری اسلامی در آنچه او رویارویی چین با غرب خوانده کاملا از چین حمایت می‌کند. رئیس جمهوری چین همینطور از حق هسته‌ای جمهوری اسلامی هم دفاع کرده. این اظهارات در حالی است که بامداد امروز وزیر نیروی جمهوری اسلامی در صحن علنی مجلس افشا کرده که از جمله دلیل قطعی برق مداوم در ایران خروج چینی‌ها از کشور در طول ماه‌های گذشته بوده که برخی از ظرفیت‌های نیروگاه‌ها را کم کرده است. ببینید. حتی اون اقدامی که دشمن انجام داد در خطوط گاز، من اون رو هیچ جا اعلام نکردم. شما میدونید که اون اقدام باعث بانی اصلا الان جلسه من عذرخواهی میکنم علنی است و من مایل نیستم که اطلاعاتی که نباید داده بشه. در هر صورت اونچه که ما تحویل گرفتیم مخازن خالی بود. امسال به حمدالله مخازن رو به وضعیت خوبی رسوندن همکاران من در وزارت نفت. ما در این بخش البته مسئولیتی نداریم جز پیگیری. ما اقداماتی انجام دادیم که نتیجه اون امروز داشتن بیش از 200 کالای راهبردی در کشور هست. کالاهای همین اخیراً خارجی‌ها متاسفانه به دلایلی که همتون میدونید کشور ما رو ترک کردن. حتی چینی‌ها از اینجا رفتن. شما خبر دارید یا ندارید من نمیدونم. خیلی از نیروگاه‌های با ظرفیت‌های ما متاسفانه امروز به دلیل اینکه کارشناسان مربوطه نیستن، حتی ما اعلام کردیم حاضریم با مسئولیت خودمون این کارا رو انجام بدیم. فقط شما گارانتی اونها رو تضمین کنیم. بخش خصوصی زیر بار نرفت به خاطر اینکه فکر می‌کرد بعد گارانتیش رو از اونها دریافت کنه. در ادامه گزارش‌های خبری مرتبط با سفر مسعود پزشکیان به چین، او در گفتگویی با شبکه CCTV این کشور با نگرانی از تنها ماندن بلوک شرق در برابر یارگیری کشورهای غربی در جهان گفته آمریکا بزرگترین رقیبش در سیاست‌هایی که تدوین کرده چین است. میگوید میتوانم جلوی بقیه با زور، اسلحه و تهدید یا تحریم بایستم. اگر بتواند کشورهایی که با چین همکاری میکنند را آرام آرام جدا کند، چین تنها میماند و آن وقت آمریکا اعمال قدرت و کارهایی میکند که در تنهایی مقابله با آن سخت است. مسعود پزشکیان در این گفتگو نتیجه گرفته که چین با همکاری با کشورهایی مانند جمهوری اسلامی، روسیه و کره شمالی میتواند مقابل این سیاست آمریکا بایستد. در خبری دیگر، رسانه‌های نزدیک به حمید رضایی، نماینده افراطی مجلس، و امیرحسین ثابتی از نزدیکان سعید جلیلی و جبهه پایداری از آنچه معطل شدن ولادیمیر پوتین برای دیدار مسعود پزشکیان خبر دادند انتقاد کردند و خواستار کرنش حتی بیشتر جمهوری اسلامی در برابر روسیه شدند. کانال تلگرامی راه دیالمه نوشته پزشکیان حتی با خبرنگاران تلویزیون‌های آمریکایی عرف‌های دیپلماتیک را فراموش می‌کند و با گرمی و خارج از عرف از آنها استقبال می‌کند، اما با رئیس جمهور محترم روسیه از موضع غیر دوستانه برخورد می‌کند که جای تعجب است. پیش از پرداختن به سایر خبرهای مرتبط با ایران، این رو هم به خبرهای مرتبط با رابطه حکومت اسلامی و چین اضافه کنم که در تصاویری که بخش فارسی خبرگزاری دولتی چین CGTN منتشر کرده، دختر مسعود پزشکیان دیده می شود که همراه پدرش به چین رفته و با همسر رئیس جمهور خلق چین و در کنار همسران سایر مقامات شرکت کننده در نشست سازمان همکاری شانگهای به گشت و گذار در بندر تیانجین پرداخته. به گزارش خبرگزاری دولتی چین، زهرا پزشکیان در گشت و گذار در این شهر به تماشای مناظر دو کرانه رود هایهی پرداخته، چای نوشیده و با همسر رئیس جمهوری چین گپ زده و بر روی یک کشتی به اجرای موسیقی سنتی چین با ساز ستاره چینی گوش کرده.
مشخص نیست زهرا پزشکیان به چه دلیل به همراه هیئت دیپلماتیک جمهوری اسلامی به نشست سازمان همکاری شانگهای رفته. گزارش‌های دیگری از شمار همراهان هیئت جمهوری اسلامی و احتمال حضور همسران، بستگان و آشنایان هیئت جمهوری اسلامی به جمهوری خلق چین منتشر نشده است. تعطیلات تابستانی تشریف برده بودند زهرا خانم پزشکیان. اما در ادامه مناقشه هسته جمهوری اسلامی و در حالی که کمتر از 30 روز از ضرب‌العجل مکانیسم ماشه برای حل اختلاف با اروپایی‌ها باقی مانده، اسماعیل بقایی سخنگوی وزارت خارجه حکومت اسلامی امروز بار دیگر به اروپایی‌ها حمله کرده. ببینید. خب دیپلماسی توپ بازی نیست. این دوستان اروپایی مدام از کلمه توپ استفاده می‌کنند و جوری وانمود می‌کنند که انگار بازیگر یا مذاکره کننده معتبر و دارای حسن نیت در این روند بودند. چیزی که اروپایی ها نیاز دارند واقعا این هست که شجاعت اخلاقی و مسئولیت پذیری متناسب با جایگاهشون در خودشون تقویت بکنند برای اینکه بتوانند نقش مثبت و سازنده‌ای در روندهای دیپلماتیک ایجاد بکنند. اقدامی که سه کشور اروپایی انجام دادن در واقع واگذار کردن همه حقوق حاکمیتی خودشون در رابطه با این موضوع خاص به طرف آمریکایی بود. این که عرض کردم سه کشور اروپایی به عنوان طرف‌هایی که کماکان عضو برجام هستند، به عنوان طرف‌هایی که بخشی از قطعنامه 2231 بودند، یکی از مهمترین شرط‌های عدم بازگرداندن قطعنامه‌های لغو شده شورای امنیت رو گفتگوی ایران با یک بازیگر دیگه قرار بدن، خودش نشانگر بی‌مسئولیتی اونها و نشانگر عدم حسن نیت در آنهاست. به نظر می رسد که چرخش سیاسی اروپایی ها که تا پیش از این مشهور به مماشات با حکومت اسلامی بودند سخت مقامات جمهوری اسلامی را نگران کرده. اسماعیل بقایی در بخش دیگری از اظهارات خود در واکنش به صحبت‌های اخیر مارکو روبیو وزیر خارجه ایالات متحده آمریکا درباره مذاکره با جمهوری اسلامی گفته است که جمهوری اسلامی با آمریکا مذاکره نخواهد کرد. آقای روبیو وزیر خارجه کشوری است که 2 روز قبل از قرار مذاکراتی اقدام به حمله نظامی علیه ایران کرد با واسطه رژیم صهیونیستی و بعد خودش هم به این جنگ غیرقانونی علیه ایران پیوست. بنابراین همونجور که اشاره کردید این صحبت‌ها، این که از یک سو شما از ابزار ارعاب و فشار و تحریم استفاده بکنید و مهمتر از فشار و تحریم متوسل به نیروی نظامی علیه یک کشور مستقل عضو سازمان ملل متحد بشید و همزمان بگید که ما خودمون رو متعهد به دیپلماسی میدونیم، این صرفاً چیزی جز نفاق و عدم حسن نیت نمیشه اسمش گذاشت. این در حالی است که مذاکره با آمریکا از جمله شروط اروپایی‌ها برای تمدید تعلیق تحریم‌ها علیه حکومت اسلامی است. در همین زمینه فاطمه مهاجرانی سخنگوی دولت پزشکیان هم در کنفرانس خبری امروز خود هر گونه مذاکره با ایالات متحده آمریکا را رد کرده و این شرط اروپایی‌ها را عجیب خوانده. اولا خود این شرط خیلی شرط عجیبی است که سه کشوری که به هیچ کدام از تعهدات خودشون پس از 2018 پایبند نبودن و هیچ کاری انجام ندادند، امروز شرطی رو که دارن از نظر ما هم غیر حقوقی و غیر قانونی هست رو این میذارن که با یک کشوری که از اون معاهده خودش خارج شده با او بیای مستقیم گفتگو بکنی. این واقعا نشان از این داره که ظاهرا این سه کشور به استقلال خودشون هم کمتر فکر میکنن و تمام موضوعاتشون رو در یک کشور دیگه خلاصه میبینن. اما تاریخ آمریکا نشون داده که کشور قابل اعتمادی نیست و طبیعتاً ما مطابق با منافع ملیمون هر کاری رو که لازم بدانیم و به جمع‌بندی برسه کلیت نظام انجام خواهیم داد.
یادآوری می‌کنم هفته گذشته علی خامنه‌ای بعد از ظهور دوباره خود که 3 هفته بود غایب بود و آمد بار دیگر درباره این مذاکره با آمریکا گفت مشکل ایالات متحده آمریکا و جمهوری اسلامی حل نشدنی است و هر گونه مذاکره با آمریکا موجب رنجش مردم می‌شود. بامداد امروز هم محمد باقر قالیباف رئیس مجلس حکومت در نطق پیش از دستور خودش به طور غیر مستقیم خواستار تسریع در تصویب طرح سفوریتی مجلس برای خروج از معاهده NPT شد و گفت جمهوری اسلامی کاری کند که برای اروپا هزینه داشته باشد تا آنها عقب نشینی کنند. ببینید. این روزها دشمن با فضاسازی برای شروع فرایند اجرایی شدن مکانیزم ماشه برخی نگرانی‌ها را برای مردم ایجاد کرده است. مسئولین جمهوری اسلامی بارها غیرقانونی بودن استفاده از این روش را تبیین کردند و دیگر کشورهای عضو شورای امنیت سازمان ملل مانند روسیه و چین هم به صورت رسمی بر آن تصریح کردند. روشن است که 3 کشور اروپایی به دلیل عمل نکردن به تعهدات خود در برجام حق فعال کردن مکانیزم پاراگراف 37 برجام را نداشته و به همین جهت به شکلی غیرقانونی فرایند بازگرداندن قطعنامه‌ها را آغاز کردند. بر این اساس لازم است که ایران اقدامی بازدارنده برای هزینه‌مند کردن این اقدام غیرقانونی طرف‌های اروپایی انجام دهد تا منجر به تغییر تصمیم دشمن در فعال کردن مکانیزم ماشه شود. تصمیم واحد نظام جمهوری اسلامی در این زمینه به زودی اعمال و اعلام می شود. محمد باقر قالیباف بود. بخش خبری رو با خبرهای مرتبط با جهان ادامه می‌دهیم. شمار قربانیان زلزله قدرتمند 6 ریشتری که شامگاه یکشنبه شرق افغانستان را لرزاند همچنان در حال افزایش است و به حدود 1500 تن رسیده است. با این همه سازمان ملل متحد اخطار داده شمار کشته‌های این زلزله ممکن است به 100,000 نفر برسد. حمدالله فطرت معاون سخنگوی حکومت موقت طالبان در آخرین اطلاع رسانی خود در شبکه ایکس شمار قربانیان زمین لرزه در شهرستان‌های نورگل، چوکی، چپه‌دار، پیچدره و تپور و اسعدآباد ولایت کنر در شرق افغانستان را بیش از 1411 نفر اعلام کرده. به گفته او 3124 نفر هم زخمی شدند و 5412 خانه مسکونی به طور کامل یا جزئی تخریب شدند. با توجه به حجم ویرانی و انسداد راه‌ها، مقام‌های محلی تخمین می‌زنند که شمار تلفات لحظه به لحظه افزایش پیدا بکند. احسان الله احسان رئیس اداره مبارزه با حوادث ولایت کنر گفته عملیات نجات در تمام طول دیشب در این ولایت که بیشترین آسیب را دیده است ادامه داشته، اما امدادگران در رسیدن به مناطقی که در اثر لغزش زمین و راه‌ها ویران شدن هنوز مشکل دارد. به گفته آقای احسان بسیاری از روستاها به ویرانی مطلق بدل شدند و این امر عملیات امداد را دشوارتر کرده است. در یک خبر دیگر به شما بگویم که آژانس بین‌المللی انرژی اتمی اعلام کرده در بررسی‌های خود از ساختمانی در سوریه که اسرائیل سال 2007 آن را نابود کرده بود رده‌هایی از اورانیوم پیدا کرده. در این ساختمان از نگاه آژانس بین‌المللی انرژی اتمی احتمالاً یک راکتور هسته‌ای اعلام نشده بوده. دولت بشار اسد آن زمان گفته بود که این محل در دیر الزور یک پایگاه نظامی معمول است، اما آژانس در سال 2011 نتیجه گرفت که این ساختمان به احتمال زیاد راکتور هسته‌ای بوده و سوریه باید آن را گزارش می‌کرد. در بررسی‌های تازه کارشناسان آژانس آنها توانستند از چند نقطه مرتبط با این محل نمونه برداری کنند. در یک از نقاط تعداد زیادی ذره اورانیوم کشف شده که منشأ انسانی داشته است. و یک خبر دیگر باز هم مرتبط با تحولات مرتبط با سوریه. سانا خبرگزاری دولتی سوریه اعلام کرده که 600,000 بشکه نفت این کشور از بندر ترتوس صادر شده. خبری که به نقل از یک مقام
دولتی سوریه در رویترز هم منتشر شده، معاون مدیر بخش نفت و گاز در وزارت انرژی سوریه به خبرگزاری رویترز گفته نفت خام سنگین به شرکت بی سرو انرژی فروخته شده است. این شرکت که زیر مجموعه گروه بی انرژی است، یک کمپانی انرژی بین‌المللی فعال در زمینه تجارت نفت و انرژی است و دفترهایی در کشورهای مختلف از جمله در بریتانیا، امارات، سنگاپور و ایالات متحده آمریکا دارد. این اولین محموله نفت سوریه از سال 2011 است که صادر می شود در پی سقوط حکومت بشار اسد و بعد از آنکه در تیر ماه سال جاری فرمان اجرایی برای لغو تحریم‌های فراگیر علیه سوریه رو دونالد ترامپ امضا کرد، شرکت‌های آمریکایی فوراً دست به کار شدند تا یک نقشه راه جامع برای توسعه بخش انرژی سوریه طراحی شود. اما برویم سراغ گزارشگرهای شما. قبل از اینکه گزارش‌ها رو پخش بکنیم می‌خواستم یک بار دیگه اعلام بکنم شما میتونید که از طریق واتساپ و تلگرام برای ما گزارشگر ارسال بکنید. لطفاً 0044 75 90 899 999 شماره واتساپ و تلگرام ماست. 0044 75 90 899 999. مرسی کسرا که این شماره رو روی مرسی یاسین جان. تا از تهیه کننده برنامه صحبت کردم، کارگردان برنامه صداش در اومد. به هر حال همکارانی داریم همچون آب روان به قول سهراب سپهری. اجازه بدید بریم سراغ گزارشگرهایی که شما برای ما فرستادید. امروز در لندن یک خبر عمده بود مرتبط با ایران که تقریبا تمام رسانه‌های بریتانیا رو در نخستین ساعات صبح سه‌شنبه مشغول خودش کرد. یک ایستگاه قطار مرکزی و اصلی در شهر لندن رو امروز یک ایرانی موفق شد ببندد. چرا؟ به خاطر اینکه با یک بنر یا پوستر به بالای ایستگاه کینگز کراس در مرکز لندن رفت، ایستگاهی که از جمله مشهور هست که قطارهای میان لندن و پاریس از آنجا عبور می‌کنند و قطارهای بین شهری در لندن رو میزبانی می‌کند. این ایرانی که نام او را خبرگزاری‌های بین‌المللی مهر عنوان کردن، با یک بنر بالای ایستگاه کینگز کراس رفت و خواستار آزادی ایران شد. او سگ خودش رو هم به همراه داشت. تماشا کنید. اینجا منطقه کینگز کراس هست، استیشن کینگز کراس. یه گروهی رفته اون بالا و یه بنر آویزون کرده و رسکیو داره سعی میکنه باش صحبت کنن که بیارنش پایین، ولی حدودا یک ساعتی هست که اون بالاست و هرچی باش صحبت میکنن پایین نمیاد. اینا فقط خواستم به اشتراک بگذارم. Lovely. Nice to doggy. They've got some culture.
بله، به هر حال حادثه بود که امروز رخ داده و آتش نشانی و پلیس و حسابی خلاصه سر و صدا به پا کرد. امروز اگر که گزارش تکمیلی دریافت کردیم حتما اون رو با شما در میون خواهیم گذاشت، اما به شما گفتم که وزیر نیرو امروز مفصلا در صحنه علنی مجلس صحبت کرده است در مورد بحران بی‌برقی. گفته است که چینی ها هم مقصر بودند. اجازه بدید که بریم سراغ گزارش‌هایی که شما برای ما فرستادید از بی‌برقی و بی‌آبی در ایران. این فیلم رو میفرستم برای گزارشگر من و تو. ساعت 8 تا 10 صبح برقمون قطع بوده و مجدد دوباره برقمون رو دوستان زحمت کشیدن قطع کردن. خارج از برنامه. من نمیدونم این وضعیت کشور به چه صورت اصلا. سلام و درود خدمت شبکه خوب من و تو. ساعت 9 شبه که برق ما رو بردن بدون اطلاع و برنامه‌ریزی قبلی و ما در حال عصا کشی بودیم و ما طبقه 5 هستیم. الان پدرم و 2 تا از کارگران توی آسانسور گیر افتادن. با اداره برق هم که تماس گرفتیم تلفن رو روی ما قطع کردن. یه بچه کوچیک 1 سال و نیمه هم داریم که داره از گرما هلاک میشه. چه کسی پاسخگوه؟ مسئولان بی‌شرف ما الان کجان؟ سلام با گزارشگر خوب من و تو. اینجا خوزستان بیبهان صبح ساعت 9:50 برق رفت، ساعت 12:40 ظهر اومد. الان دوباره برق رفته، ساعت 9 رفته، خدا میدونه چی میاد. نمیدونم جمهوری اسلامی چرا توی این مملکته، هدفش از این مملکت، از اینجا داخلی مملکت چیه؟ من میخوام بدونم هدف این داخلی مملکت چیه. وقتی نمیتونی اداره کنی وردار برو. ریگیدی تو مملکت، کسب کارهای مردم خراب کردی. یه مش بی‌ناموس زم شدن، یه مش آخوند بی‌ناموس زم شدن مملکت. اجازه بدید که بریم سراغ ویدیوی دیگه که شما برای ما فرستادید از شعارنویسی در ایران. سلام علیکم. اینا رو ما ساعت 5 صبح زدیم، هم اینور هم اونورتر جلوتر هم هست. به 3-4 ساعت نرسیده همه رو پاک کردن. خواستم بگم اینا خودشون ریدن خودشون. نمیدونم مردم چرا هنوز نشستن. اما اجازه بدید که بریم سراغ جمعی از مربیان پیش دبستانی که روز یکشنبه مقابل ساختمان وزارت آموزش و پرورش در تهران تجمع کردند و ویدیوی این تجمع رو برای ما فرستادن. این مربیان خواستار عرض کنم خدمت شما تبدیل وضعیت شغلی و رسیدگی به شرایط استخدامی خودشون شدن. ویدیوی بعدی که میخوام براتون پخش بکنم نیاز به توضیح و توصیف نداره، با هم تماشاش میکنیم. درود به شبکه محبوبم من و تو. اینجا امروز شنبه 11 شهریوره و اینجا پرجیز زون 1. جناب همدانی عزیز، من اطاعت کردم. ما هر روز کماکان هر روز اگه آب و برق رو داریم و علیرغم تمام این سختی‌هایی که داریم تحمل میکنیم، فشار اقتصادی، فشارهای وحشتناک دیگه، خبر این که شبکه خوب من و تو رو دوباره بخوایم از دست بدیم برای ما ایرانی داخل کشور که با شرایط خاص و وحشتناک داریم زندگی میکنیم و قدر شبکه شما رو بیشتر میدونیم، چون صدای بدون سانسور ما از داخل وطن هستید. ما نمیخوایم شما رو از دست بدیم. من مطمئنم اگر شرایط مهیا بشه که ما ایرانی‌ها بتونیم کمک کنیم، علیرغم تمام فشارهای اقتصادی که داریم این کارو میکنیم. ممنونم که طی همه این سال‌ها صدای بدون سانسور ما بودین. این شرایط رو مهیا کنید که ما بتونیم بهتون کمک کنیم که شما رو از دست ندیم. سپاس از همه زحماتتون. این فیلم رو میفرستم برای شبکه خوبم من و تو. سپاسگزارم که این کار رو کردید و لطف و محبت خودتون رو شامل حال ما کردید. به قول ضرب المثلی معروف که یک سیب رو بندازی بالا 100 تا چرخ میخوره.
ببینیم که چه می شود. اما چهره مشهور شهروند تحلیلگر من و تو با ماست و یک نکته ظریف از او. درود رفقا. ما این فیلم های آقای پزشکیان تو چین نگاه میکردم میدیدم، باز مجدد احساس غرور کردم، افتخار کردم به اون جوانایی که چند 2-3 سال پیش تو همین ایام شهریورم بود، فکر کنم آخرای شهریور بود که اتفاقات افتاد بره مهسا امینی و جوانا ریختن بیرون و چرا دختر مردم رو کشتن، رو چی حساب که باید عده زیاد دیگر کشتن که بگن نه آقا ما او رو نکشتیم. به هر حال او اتفاقات اگر نمی افتاد، شما فکر کن چه آبرویی او به چابر ما خریدن. شما فکر کن او به چا وقتی رفتن جونشا رو فدا کردن، دنیا فهمید که آقا این مردم بابا یه جونش جلو گلوله وای مثل میگه من نمیخوام، حتما پس نمیخواه واقعا، چون کسی که نخه از جونش هم میگذره دیگه. کسی که مثلا به ظلم اعتراض داره مثل ما هر روز اعتراض میکنه، جاش برسه جونش هم فدا میکنه، هیچ ترسی هم نداره، هیچ واهمه هم نداره. دنیا فهمیدیره که ما با شما نیستیم، جمهوری اسلامی. این آبروریزی هایی که الان آقای پزشکیان تو چین داره راه مندازه، میره به یارو میگه خوش آمدی خوش آمدی، اسکل میگه کشور تو آمده اونجا چینه تو رفتی. اما آبروی حیثیت ایرانی ما گشنگی میکشیم، بیبرقی میکشیم، بیابی میکشیم، میگن آی خانواده است بیرون نباید بفهمن، نگن احتجاج میکنن، وطن فروش این مشکلات میگن. خب این که آبروریزیش بیشتره که همون که آبروی حیثیت ما رو تو کل دنیا میبرین شما ولایت ماشا. به حساب خود تا یک دست هم کردین که کل حکومت بشه ولایت ماشی. فینیش آخر کار نمو جان. وقتی میگم فینیش، وقتی میگم پایان، یعنی همین روزمرگی، همین اتفاقات روزمره. التماس تفکر یا حق. این اصلا شبکه خوبه من و تو. و به عنوان حسن ختام این مجموعه خبری عرض کنم خدمت شما که فرش قرمز یه جایی بود آدما مثلا مدل های مد روش راه می رفتن، به قول فرنگی ها کتواک می کردن، یا سیاسیون، آدم های مختلف، آدم های مشهور جهان روش با احترام راه می رفتن و نمایندگی می کردن اون پدیده رو که نمایندگی می کنن، مثلا یک سیاستمدار کشورش رو، هنرپیشه فیلمش رو، امثال هم. تو رو خدا اینو نگاه کنید شما. کتواک آقای پزشکیان بر فرش سرخ جمهوری خلق چین. قیصری را میرن آقای پزشکیان. به قول تهیه کننده برنامه دستمال نداره، فقط من نگفتم و کس را گفتش. بله شما هم کتواک را میرین شیدا جان و مدیا جان؟ بله تازه خیلی بهتر از آقای پزشکیان را میرین. ولی خیلی خنده داره. یعنی یاد اون یه ویدیو داشت همون اوایل از هواپیما می اومد پایین همینجوری اومد یه نگاهی کرد یه اینجوری کرد همینجوری هم اومد پایین. دیگه وضع زندگی ما دیگه چیکار میشه که مدیا دوباره سبز پوشیدی امروز. اشکالی داره؟ ایرادی داره؟ خیر ایراد که نداره، منتها دفعه قبل مفصلا در موردش صحبت کردیم که من از اونجایی که از فوتبال هیچی نمیدونم علی، بنابراین اصلا نمیفهمم داستانش چیه. مگه فوتبالی هم هست رنگش سبز باشه؟ دوباره همون شهر شما. بله حتی من غیر فوتبالی هم میدونم. منو شطرنجی کنید. عرض کنم بچه قبل از اینکه برنامه رو بسپارم به شما که برین، خواستم یادآوری بکنم که در چنین روزی 21 سال پیش اسمت باقرپور بابلی دلکش درگذشت، صدایی رسا که با رادیو ایران در واقع مشهور شد و سالهای سال بود و با وقوع انقلاب 57 برای سالها صداش در قفسی ماند تا اینکه بالاخره در کهنسالی در چندین کنسرت از جمله همینجا در شهر لندن روی صحنه رفت و وقتی بعد از 20 اندی سال در پایان دهه 70 زندگیش روی صحنه رفت، صدای دلکش همچنان دلکش بود. یاد دلکش رو گرامی میدونم که شما دوتا هم قرار هستش که یاد چندین نفر رو گرامی بدارین.
یه چیزی بگم و برم، من باز میکروفون پیدا کردم. میخوای بیا اینجا بشینی امروز؟ بیا علی قبل از اینکه بگی بذار من اینو بگم که چقدر خوبه که هستی و یادت هست و صحبت میکنی راجع به بزرگای موسیقی. پوران فرخزاد یه باری حرفی زد که این حرف همیشه توی گوش من بود. کاش که آدمای خوب مثل بنفشه ها بودن، هر سال دوباره گل میدادن، شکوفه میزدن، دوباره متولد میشدن. فکر کن فریدون و فروغ و دلکش و احمد پژمان، آقای آرشاتر که میدونم قرار هست در موردشون صحبت بکنید، بنفشه بودن، شکوفه میدادن، دوباره زنده میشدن و هممون میدیدیمشون. به هر حال تا بوده هست و خواهد بود. به هر حال شاید البته یه روزی عوض شد، روزگار، نه مثلا با هوش مصنوعی شیدا دلکش بخونه. اون که الان هم میشه.